سلام دوستان از نازنین، میرزا ابراهیمی هستم با یک دیگر از ویدیوهای آموزشی اتوکد در خدمت شما هستم. با شما بیننده کانال MK میدیا 245 هستید. لایک و سابسکرایب یادتان نره، حتما سابسکرایب بکنید ویدیوهای مرا و حتما لایک بکنید و مرا حمایت بکنید تا بهترین ویدیوها را از همه پروگرام انجینری در خدمتتان قرار بدیم که بارت اتوکد می باشه، تردمکس می باشه، سیوال تریدی می باشه، GIS می باشه، استاد پرو می باشه، ساب ایتابس و اسکیچاپ و هر پروگرامی که شما خواستین میشه که قسمت کامنت همراه ما شریک بسازین و درخواست بدین. ما براتون حتما براتون ویدیو جور کرده همراهتون شریک میسازم. پس لایک و سابسکرایب حتما اجازهتان نره و زنده باد افغانستان و زنده باد درس و تحصیل. پس میم درس جدید خود شروع میکنیم که عبارت از آبجکت اسنپ می باشه که کاربردی آبجکت اسنپ خیلی زیاد مهم است. حتما تا آخر ویدیو تماشا بکنین که چطور میتونیم یک پروژه را با دقت خیلی بالا ترسیم بکنیم. پس بین که با همدیگه کار بکنیم. برای کار انتر لاین یک لاین میگیریم، یک لاین به شکل افقی F8 است که بود فشار میتیم به شکل کاملا افق به طول 12 واحد ترسیم کردیم. درست است؟ به طول 12 واحد ترسیم کردیم. بین ببینید در صاحبا ما میخوایم که یک لاین از بالا از ترسیم بکنیم، اتصال بتیم به این سرش و یکی دیگه از بالا ترسیم کنیم اتصال بتیم به این سرش و یکی دیگه از بالا ترسیم کنیم قسمی ترسیم بکنیم که اینمی خط افقی ما و شما را به دو حصه کاملا مساوی تقسیم بسازه. پس چطور میتونیم کار انجام بدیم؟ بین در قسمت کلیک میکنیم. ما میگم که بیا در این شینگ ازی ببین. وقتی که ما نزدیک میکنم این ماوس خدا دم سر این خط یک علامه مثبت به رنگ سبز ظاهر میشه، یعنی او ماشین خود برای نشان میده، میگه یعنی این نقطه آخرم است، بالاش کلیک کن. وقتی من میام بالا ازی که خب صحیح میرسم ببینین یک مربع سبز رنگ برای ما ظاهر میشه، یعنی میگه علامه هست که ما اتصال پیدا کردیم به آخر اون خط یا به این سمت میایم. ببینید که یک مربع سبز برای ما ظاهر میشه، یعنی میگه اتصال پیدا کردی تو. یا میایم در این قسمت میگیم که نصف بساز برای ما. در نصفش وقتی میگم یک مثلث سبز رنگ براتون ظاهر میشه، یعنی مثلث سبز رنگ هست عبارت از علامه مدپاین است. خب کاملا در وسط خط قرار داره. میگه به این قسمت ما کلیک بکنیم خط افقی ما به دو حصه کاملا مساوی تقسیم میشه. اگر در این قسمت کلیک کنیم اتصال پیدا میکنه. علامه مربع سبز که از علامه انپاین یا نقطه آخر خط می باشه. علامه مثلث یا نقطه وسطی خط می باشه. علامه یک مخروط سر به سرک که میبینید به رنگ سبز علامه تقاطع می باشه یا که علامه که یعنی اتصال پیدا میکنه در یک نقطه اختیاری. و همچنان این علامه فعلا که شما میبینید یک تا خط عمود و یک تا افقی به رنگ سبز میبینید، این علامه برای علامه عمود می باشه. اگر ما فعلا کلیک بکنیم کاملا بالا از عمود می باشه. درست است؟ پس این چیزا خیلی زیاد مهم می باشه در اتوکد که ما میگم که چه قسم شما میتونید استفاده بکنید. پس بیاین در این قسمت کلیک میکنیم. این میره من غیر فعال میکنم. ببینید غیر فعال کردم. علامه میم انتر لاین میگم از بالا یک نقطه تقاطع میکنیم، میگیم با این شینگزی، میگیم یک خط دیگه میگیم از این نقطه با این نقطه میگیم ما اتصال میتیم. حالا ببینید که ما وقتی آبجکت اسنپ غیر فعال کردم هیچ علامه برای من نشان نمیده. وقتی میم بالای خط خود علامه تقاطع نشان میداد نیست، علامه این پایین بود، علامه مد پایین بود، علامه پرپندیکولار یا عمود بود که برای ما شما فعلا نشان نمیده. میگیم که اما تو اتکل ترسیم میکنیم، میگیم یک مثلث شد.
هیچ امکان نداره که یک مثلث شود. بین زوم بکنید ببین به این سرش بسیار زیاد تفاوت می داشته باشه. این طرفش بین زوم بکنید تفاوت می داشته باشه. یعنی بالایش تفاوت می داشته باشه. هیچ امکان نداره که ما یک خط ترسیم بکنیم که کاملا به هم دیگه اتصال داشته باشه. درست است؟ پس برای که بتانیم بین از قسمت آبجکت اسنپ خود را فعال بسازیم و میشه که دوباره ترسیم بکنیم. الانتر لاین میگن من این پایین ببینید در قسمت کلیک میکنین، در قسمت کلیک میکنین، در قسمت کلیک میکنین، توسط علامه های سبز کاملا برمان نشان میتونیم میگیم عمود است. ببینید که با دقت بسیار بالا و هیچ غلطی دراونگ شما نمی داشته باشه که خیلی کاربرد وسیع داره. و همچنان در ویدیوی قبلی را ما براتون گفتم در این قسمت کلیک میکنیم اسنپ سیتینگز پولار ترکینگ و یکی دیگه آبجکت اسنپ در این قسمت هم می داشته باشیم که عبارت از این پایین است، مد پایین است، سنتر است، دیگه جیومتریک سنتر است، نود است و همچنان کودرنت است و همچنان اینترسکشن می باشه. و این طرف تریری است که هم اونمو گپ هاست که عبارت از اکستنشن می باشه، عبارت از انزرشن می باشه و همچنان پرپندیکولار می باشه، تانجان می باشه و همچنان بعضی گپ های دیگه. خب یک وقت هر کدام از یارا که براتون نشان نمیداد بین بالا از کلیک میکنیم اسنپ سیتینگ در قسمت آبجکت اسنپ کلی از یارا کلیک میکنین، کلش کلیک میکنین. یگان دفعه هست میت پایین براتون نشان نمیده، یعنی بین ببینید از قسمت میت پایین که حتما کلیک شده نیست کلیک میکنین و هر چیزی که براتون نشان نمیداد کلیک شده میشه. بین ببینید که کلی از چی باشه کلیک باشه تا که براتون نشان بده و هیچ مشکل ایجاد نکنه در قسمت دراونگتان. خب دوستی از نازنینم این بود از آبجکت اسنپ. یا از قسمت کلیک بکنین هم میشه که این پایین داریم نقطه آخریش برام نشان میده، مید پایین نقطه وسطی، سنتر. و سنتر چه قسم است؟ سنتر وقتی که ما شما یک سرکل داشته باشیم، سرکل میخوایم که یک لاین ترسیم بکنیم، از این امتداد یک لاین ترسیم میکنیم، میگیم صرف مرکز اینی میبره ما ترسیم کو. درست است؟ ببینید وقتی میایم بالای محیطی از مرکز خود توسط یک علامه مثبت برای من نشان میده، یا وقتی ما میایم بالای مرکز یک دایره که خورد در یک سبز رنگ برای ما چی میشه؟ ظاهر میشه که اونمو عبارت از سنتر می باشه. میایم سنتر از غیر فعال میکنیم، میگیم سنتر ما چی شد؟ غیر فعال شد. حالا میگیم الانتر از بین که هر قدر بالای از بین هیچ سنترش بر ما نشان نمیده. ببین یک چلپا بود فعلا دیگه هیچ چیزی نیست. بسیار مشکل است پیدا کردن مرکزی دایره فعلا برای ما شما خیلی زیاد مهم می باشه. پس بیایم در این قسمت سنتر خود کلیک میکنیم، الانتر. حالا بیایم در محیطش که ما میرسیم مرکز توسط یک علامه مثبت بر ما نشان میده، میگه مرکز ما در این قسمت است و شما میتونید که مرکز از را با بسیار دقت بالا پیدا بکنید. درست است؟ یا عبارت از جیومتریک سنتر. سنتر جیومتریک سنتر چی است؟ مثلا رکتانگل بین مرکز از را ما چطور پیدا میکنیم؟ بین در قسمت عبارت از جیومتریک سنتر است. درست است؟ میگم الانتر لاین مرکزی نمیره برای من نشان بده. ببینید که مرکزش توسط یک چلپا براتون کاملا نشان میده. اگر مرکز از نشان نمیداد من در قسمت کلیک میکنین و این میره کلیکش پاس میکنین، کلیک میزنید. درست است؟ خب این هم کوردینات روب است و این هم تقاطع است و این هم اکستنشن است، یعنی امتدادش برای نشان میده و همچنان پرپندیکولار عمود است، تانجانت مماس است. مماس میفهمین دیگه، موازی و انو هر چیزی که شما کار داشتین میتونید از قسمت آبجکت اسنپ استفاده بکنین که در کل پروژه براتون کار میاد. دستور بعدی که در قسمت داریم مربوط لاین ویت می باشه. لاین ویت در کجا به درد ما میخوره؟ من میگم الانتر لاین
یک لاین ترسیم میکنیم در قسمت. میایم این لاین خود انتخاب میکنیم. از این قسمت میایم یک ویت میتیم برش، میگیم که اینقدر 100 میلیمتر عرض داشته باشه. ببینید ما برای عرض دادیم اما عرض برای ما نشان نمیده. بین اینمی لاین وید فال بسازیم. حالا ببینید که عرض خط بر شما نشان داده است. عرض دادین نه؟ مثلا شما میین این را زیادتر از عرض میتین، میگین این قدر یک ذره این دبلتر باشه. درست است؟ لاین وید که غیر فال باشه عرض براتون نشان نمیده. اما لاین وید فال میکنین عرض براتون کاملا نشان میده که شما چقدر عرض دادین و چه منظور از اون استفاده میکنین. درست است؟ خب فکر میکنم اینقدر براتون بس است و درس بعدی ما عبارت از سلکت سایکل نشان می باشه و همچنان اسکیل می باشه، دیگه ورک اسپیس می باشه و همچنان این آپشن ها به طرف بالا که است می باشه. دیگه حتما ویدیو ما رو تعقیب بکنین. کوشش میکنیم که بهترین درس براتون ارائه بکنیم که هیچ مشکل در قسمت اتوکد براتون نمانه. سابسکرایب یادتان نره، لایک، کامنت. انشالله در درس های بعدی براتون تشریحات کنم. روزتان بخیر.